زندگی آنچه زیسته ایم نیست، بلکه خاطراتی به یاد ماندنی و زیباست که برایمان به جای میماند تا روایت کنیم. به خودتان هر روز نگاه کنید. آدم‌ها را یواش یواش دوست بدارید. چایتان را آهسته بنوشید. از هر آنچه که دارید لذت ببرید. قدر پدر، مادر، همسر، فرزندانتان و خانواده و دوستانتان را بدانید. موفقیت‌هایتان را جشن بگیرید. کوچه و خیابان‌ها را با عشق قدم بزنید. امروز که گذشت، دیگر شما هرگز به امروزتان بر نمی‌گردید. راه زندگی را با مهربانی و آرامش طی کنید. بدانید که انتهای مسیر هیچ خبری نیست. کاش تا دل می گرفت و می شکست، دوست می آمد و کنارش می نشست. کاش می شد روی هر رنگین کمان می نوشتیم مهربان با من بمان. کاش می شد قلب ها آباد بود، کینه و غم ها به دست باد بود. کاش می شد دل فراموشی نداشت، نم نم باران هم آغوشی نداشت. کاش می شد تاج های زندگی تا شود در پشت قاب بندگی. کاش می شد کاش ها مهمان شود، در میان غصه ها پنهان شود. کاش می شد آسمان غمگین نبود، رد پای کینه ها رنگین نبود. کاش می شد زندگی تکرار داشت، لااقل تکرار را یک بار داشت. ساعتم برعکس می چرخید و من بر تنم می شد گشاد این پیرهن. آن دبستان، کودکی، سرمشق آب، پای مادر هم برایم جای خواب. خود برون می کردم از دلواپسی، دل نمی دادم به دست هر کسی. عمر، هستی، خوب و بد بسیار نیست، حیف هرگز قابل تکرار